درود فراوان، فرهاد خلج هستم. درود بر شما، نیک آریا هستم. اینجا میدان باغ جهان اصفهان در یک هوای صاف و لطیف. البته هوا آفتاب خیلی تیزی داره. اگه ما چشمامون رو جمع کردیم دم ظهر هم هست. بله. آفتاب داره شدید میتابه. همکار عزیز من گفتن که یک خاطره‌ای در مورد بحث یک پارچگی رو مطرح بکنن و تو این فضای به هر حال پر از تاریخ و تمدن. آقا این خدمت شما، بفرمایید. والا کدومو قرار شد بگم؟ این چیکار رو؟ یک پارچگی رو. آها. بله. خیلی خوب. بعد راجع به یک پارچگی، ما سال 75 تقریبا میشه 75 میشه چقدر؟ 24 سال پیش. بله. اون موقع که برنامه داشت رو برده بودم توی کارخونه بزرگ ریسندگی، یه مدیر خیلی نکته‌سنج و سختگیر و حسابرسی داشتیم که ایشون از ما گزارشات مالی دقیقی رو میخواست پنجم هر ماه. مشکل ما اینجا بود وقتی که من تراز رو میبردم میدادم به ایشون، مثلا توی تراز نوشته بود که آقا اسناد در جریان وصول نقد بانک ها 60 میلیون تومان فرض کنید. میگو برو ریز اینا رو برده برای من بیار. من میرفتم تو سیستم خزانه میدیدم که اختلاف مثلا 20 میلیون تومان، هر چی چه کار ریز میکنم به اون عدد حسابداری نمیرسم. همین داستان مثلا چک پرداختی پاس نشده دست افراد، مثلا فرض کنید که چه میدونم 40 میلیون تومان همون بود. باز میرفتم توی خزانه لیست چکای پرداختی وصول نشده رو نگاه میکردم، به این عدد نمیرسیدم. میگو آقا الیافی که توی سالن داری در پایان دوره فرض کن 60 تونه، شما ریز اینو برای من در بیاد. میرفتم تو گزارشات مالی میدیدم عددی که داره به من نشون میده موجودی در جریان با اون موجودی تو سالن نمیخونه. موجودی انبار اولیه‌ام الیاف موجود فرض کن 240 تن. وقتی که میرفتم توی مالی گزارش یه عددی که به من نشون میداد تقسیم بر توناژ میکردیم، میدیدیم که با اون موجودی انباره نمیخونه. به همین ترتیب تو سیستم اموال مثلا فرض کنید که ماشینالات تولیدی ریسندگی نشون میداد 1 میلیارد و 400 میلیون. به من میگه آقا راستی من اینقدر ماشینالات دارم، برو ریز اینا رو به تفکیک با مدلاشون در بیار. تو سیستم اموال این گزارش میگرفتم، با تراز نمیخون. خلاصه آخر سر ما نمیدونستیم واقعا کدوم یکی این عددا درسته. انبار داره درست میگه، اموال داره درست میگه، حسابداری داره درست میگه. این سردرگمی و این چفت و بست اینها ایرادش این بود که این سندایی که تو حسابداری گرچه اتوماتیک به وسیله ماشین ثبت میشد، ولی اپراتورها این حق رو داشتن که بتونن برن این سندا رو تغییر بدن، بتونن جابجا بکنن، بتونن برن تو اون سیستم مربوطه یه تغییری بدن، یادشون بره برن سند حسابداری مربوطه رو اصلاح بکنن. و به خاطر همین همش ما درگیر بودیم که این کلاف سردرگم رو پیدا بکنیم و ردش رو پیدا بکنیم، ببینیم بالاخره کدوم یکی اینا درست میگه. در واقع شما با یک سیستمی بودید که نمیتونسته به اعدادش اتکا بکنید. نه، گرچه ادعا میکردیم این سیستم یک پارچه است، یک برنامه بوده، ولی باز هم نمیشد به گزارشاتش در واقع اتکا کن. حالا برای این تو این اپلیکیشن شما چه تدبیری دیدید؟ ما در واقع خیلی سریع این موضوع بحث کردیم که اولا بیایم فرایند عملیات ها رو و اینکه حسابداری قلب این سیستم هست، فرایندها بتونن در خدمت اون باشن و کل اینها فرایند بیس دیده بشن و کاربران قابلیت تغییر در نتیجه‌ای که اون فرایند در حسابداری میخواد داشته باشه رو نداشته باشن. اگر در انبار، در فروش، در هر بخش سیستم خزانه تغییری داره رخ میده، پشت پرده و اسناد توسط سیستم مدیریت بشه و کاربر اساساً اجازه این تغییر رو نداشته باشه تا ما بتونیم به اون اعداد قابل اتکا برسیم. در واقع به بیان دیگه اگر چکی صادر میشه سندش رو ماشین میزنه، اگر چک قرار اجازه تغییر دارد سندش همزمان با تغییر چک خود به خود تغییر میکنه. حواله فروشی صادر میشود ماشین سند میزنه، رسید انباری صادر میشود و اپراتورها اساساً اجازه تغییر سندهای اتوماتیک رو ما در این اپلیکیشن جلوشو بستیم تا جلوی 1000 تا در واقع دوباره کاری و عدم اعتماد گرفته بشه و نتایجی که از تک تک ساب سیستم ها داره در میاد دقیقاً همونی باشه که توی تراکنامه مالی در همون لحظه داره نشون داده میشه. بله. با بخش دیگه‌ای
از اپلیکیشن SMBWay در ویدیوهای بعدی در خدمتتون خواهیم بود. بدرود، شاد باشید. شاد باشید.